لباس العیدی هم ها عروس کردیم و کو گویان لباسل کسیفته بیا و بشورم ست آوردش شستم شو بعد مشروبم باش واقعا همون روز که رایبیم و کب جوام و اینم بدیم لباس بنفشی داشت شایدمون لباس هم که خیست رو بدیم لباس کنه دام پوشیم عادی بش برد اینم باید بدم الو آقای جی آقای در حال انتظار می؟ بله یه دفعه در حال انتظار این لباس سلتون جمع کردم که بیارمشون خدمتتون همون بی که رایمیم و کومی اختیار داریم حالا واسه بعدی هم ادامه لای بگو و کی؟ همو اینی بی که دوش آورده بیستیمون نوروز خانبارم تش بینام ایده چه؟ قربونت کار داری؟ عزیز خدا سلام سلام خوبی سلام حالی شما احوال شما بازا شما سلامتی پیاده سلامت ممنون تشکر چی خبر با زمانتون پیاده سلامت امیام این آمر بنتون بچه بای خود فوت شورت نه؟ اینه آقا درست آوردم خب و یکی از چیزی که مشروطی و سیهمی آوردش آقا نوروز گو یه سالگل هیگم گای فوت بیون و اولش خب میگم مو بستری هم به بیمارستان تهیه چرا میخواد از یه حرفه گو زمانی که درونه گو
مو کامران به طور قانونی پیگیر شدم درامه که خب باشه برای درسته متیگم کورلایه اول بهش نداد نه با تهدید مثلا آره بعد هدف خاصی داشته از این کار؟ سی هم میگم و وقتی که یه را آورد دایم گفت و درستی یا نادرستیش گمون نیترم بگم یه تقلیبیه یا نه والا دیگه ما کار خصوصی ما خود راحته ما این نهایتونی فرستیم یه استعلام از ثبت احوال و پزشک قانونی از دو جاش استعلام میگیریم که ببینیم مشکلیش بقول گفتیم مشکلی داره نداره اگه تایید شرایطی چجوری بینه از استعلام شید فهمید چیز خاصی نیست پزشک قانونی و ثبت احوال مثل او خوردن این جواب شروع ما ایدن که چون شناسنامه خب مثلا گوی شوهر نزه یعنی شما ثبت نکردیم میشن اصلا ثبت نیست میخوایی با مو درگیری نه رفتین ثبت کنیم اصلا مو نونستم باید ثبت کنم خب خودتون نرفتین ثبت کنیم نه که حالا بحث مشکلی بود شما باز میتونستی یه کار کنید اگه این ثبت رو شناسنامه رو بیاریم تا ما کار ثبتش رو بمسید رو انجام بدن اما اگر ببینیم دیگه با همین استعلام کارتون راه افته با همین استعلام من استعلام میگه میخوام خون بفهمم شما فقط خیلی مورز رو بسید که مشکلی نیست و ایشون زنده نیست و ما با همین استعلام میفهمیم نیاز نیست استعلام چیزی که میفرستم و جوابش تو بعضی جوابش یا جوابش خدمتتون عرض کنم که اما بعید ببینم مشکل خاصی بود با توجه به جواب فوتی که میگم میبینم بعید ببینم که مشکل یا موضوع خاصی بود هم اصل مشکلی داشته بود انشاءالله که مشکل خاصی نیست روال پرونده تونم پرونده با سالگونتونم با وکیلیشون هم دارم فعلا پیشی برام سیتون منم دارم پیشی برام و یه سری چیزا هم داخلش رسیدیم حالا اگه همینطور پیش بره خیلی شرایطش خوبه فعلا ببینیم چی دستتون برنامه انشاءالله ببینیم اگه وکیلش پیدا بود باز خیلی موضوعات به همسیمون روشنی فقط سر همونش گرام و ایدی که گمش کار نمیانم بعد مولم همون رو نشون بعد یکم بامبست کرده بیا بعد تو کم سرا و بعد که دیده کوتانیان شروع کرد که ماسکن و اشتباه کردم از این حرفا بعد صبحش خو ایدی خوشومتیم بو اکشنش از این حرفا بعد یه روز داشتم امیدیم دارم یه جا با هم و تفریح خیلی صحبت که تصمیم گیرم بعدش نکنم یعنی دیگه آره ولی دوستان نداره همون چیزی که خون به تو گفتم حالا با توجه به اینکه اول زندگیتونه به نظر ما دوستانم هلیوی خیلی بهتر بی فقط یه چیز هم هست مثلا اگر خدای ناکرده بعدها یه مشکلی سیم پیش اومد محترم از این طریق شکایتش کنم آره یه باب شکایت همیشه بازه اما اگه لیخی باز میتونیم یه کار هم کنیم یه تعهدنامه مثلا بنویسیم و اش تعهد بسونیم که مثلا یه بار دیگر یه وقت داخل مثلا موضوع تو دخالت نکنی یا اینو آره میبینیم مثلا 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 این تعهدنامه از طرف خوشه درسته از طرف ایدی نیست نه از طرف شخص خود همون خانم خب باشه نه حتما این کاره کنم میگم ما یه دفعی که دارم در کنم که شکایت نکنم شما یه تعهد دین که یه تکرار آره یه تکرار نه به نظرم شرایطش اینطوریه تری من این تعهدش بسونیم که هم شما دیگه خاطر تو جمع مشکلی نداشته باییم و همینی که ما هم بالاخره بیفهمه که دیگه همه چی تمومه یعنی دیگه نه یا دخالت کنه یا اینو بگیم که خیلی یه فرد تموم شده این زندگیش حتی با حالی که خودتون چی گفتین که اصلا موضوعشون هم یه طرفه بید یعنی اصلا از طرف ایدی چیزی نبید فقط داخل الان ناخودآگاه خوش یه رابطه عشق عاشقی داشته به نظر مو که نهایتاً خیلی خوبه بود که دوستانه حلوی یعنی همین که دوستانه برسیدنش خیلی بهتر از داد با پاسکار رفتن اولی زدگیتون
یه نامه هم نشی بسونیم خیلی زدن نیست بالاخره ایشون هم به خاطر جایی بوده نیاد و خاطر نکنه موضوع چیزی تو پیش نیاره تا ببینیم چی گفتی سالیگل از چه اینو بی؟ نه هنوز همونه نه ربطش اتفاقا به شب کنیم چون همین دور آمو ایدی و ما نانم چطوری ترس بره ملاقات به نظرتون یا بود؟ ملاقاتش این کار نداره چون غیر قانونی نیست چون رم ملاقاتش و ظاهرا با ساریگل صحبت کرده بی و ساریگل ای کدل دایش که ای کاره کن برای کار کن یعنی آره یعنی باز از پیش سالیگل اوی خواهی مثلا چون خب اصلا راجع به گذشته ما خبر ناش شما پرسجو کرده و وقت پرسجو کرده مثلا اینطوری گوینش ولی الان هم چون به بیمارستانه زیاد هم دستوال مانو بسته حالا اونم نقششه نه معمولا بیمارستان‌های روانی سیستمشون اینطوری نیست که یکی رو مثلا همینجوری به قول گفتنی داخل بیمارستان پذیرش کنه میخوان یه مدت خیلی زیادی ازش نگهداری کنن چیزی نیست اینه به محضی که بفهمن طرف رو به بهبوده یعنی یه درصدی از بهبودی رسیده و غیر مراحل چیزش از داخل خونه و شیبان کنه یعنی بستریش میکنن بیشتر از واسه حتما به یه پایداری نرسیده احتمالاً شرایطش اگه به شرایط پایدار برسه قطعاً میادش به نظرم که راست اشکال نداره ما خب با شما در ارتباط هستیم حالا هر اتفاقی واسه مدل مثل گذشته حتما اصلا بعد عمل میکنم مثل موقعی که سالیگل و در رعبی و یه خاطره درستیم بعد هر اتفاقی که واسه ما اولی کس با شما مشورت کنم حتما ما هم سعی کنیم که مشورت‌هایی که بتونیم مشاوره‌ای که بتونیم این مشاوره درست و قانونمندی یعنی بر اساس هم تجربیات هم بر اساس قانون درسی که خوندیم راهنمایی بکنیم که شما تو مشکل پیش نیاد شما هم تمام تلاشتون اینه کنید که قبل از هر کاری مشورت کنید یعنی اگری که برای شما کار انجام بدین بعد میگین خب شد نشد جوری نبی یه بعدش شاید دردسرای بعدش ایجاد کنید اما از اولش اگر همین موضوع هم از اولش بیومه شاید بگی درازان میکشی شاید بگی همه مشکل میکشی شاید الان سالیگل هونش داشت بچه‌ش زفتی که داخل بیمارستان بستری میبود شاید شما خیلی زودتر به نظرم ازدواج کردی هونت حداقل الان داخل خونه نشسته بی آلاخون بالاخون میبی هونت جابجا کنی هونت از دست که کم شرایط اون موقع خونه بی عمل رحمت خدا رای بی دور من به سیدی فردیدم که دور بردارم بده در چی کنیم که شرایط روی روانیت تو جوری بی که ایخوصی همه چیز بدی فقط بچه داشته بودی اما خب درستی حداقلش اینه که قانونی بپرسی دیگه آقا اگه دیر راهی نبی بعد این کارو بکردی یعنی شما اول رفتی ساختمون دی بعدش پرسیدی که قانون آیا چنین کاری داره بکنه این داره چجوریه متاسفانه اون وکیلم نمیشه آره اونم یه جوری از بدشانسی شاید شما بی یا عدم آگاهیتون یا اینکه شما هر چه جای شما رو به نظر اولش یه مشورتی که اما شما کار نکردید دستون در نکنه بازم خیلی ممنونم از میرم فرستم استعلام جوابش بیا زنگ زنم خیلی باشه دستتون در نکنه ممنون از با اجازه خدا نگهدار به سلامت خیلی لینا مامانی شلوار خودت
Den قام فجری. قام فجری. قیافت معلومه. نه کلا چهرت. قام فجری. با درد حمله میخوریم. چه؟ احساس خوبی ندارم. اوایل احساس خوبی داشتم ولی الان به احساس خوبی ندارم. یه دوگانگی به ذهنم پیش میاد. لینا مو بیا تا موهاتشونه کنم عزیزم. عشقم بالا بلندی ابرو کمندی. ممنون. ماما ساعتش خواهدی نیده بله واسه که باید با همون هیچ کاری انجام میاد فکر کردی مثلا دروی بود. مامان لینا ننجون رو اذیت نکن. خیلی خوش اومدید. زحمت کشید. با خوشی. پوری بیا خالم. سلامتی. دست درد نکنید اون آوردی. بفرمایید بفرمایید. درد نکنه آزمونی دلش درد کرد. یه شربه یا شربه نکسه شربه زیرم.
این چاقویی که تو دست توه خطرناکه. مامان جون ازش بگیرش. بده به مامان جون. آفرین دخترم. دست درد نکنه. کدوم حالا میخوای؟ از اینا بفرم. نه بده مامان جون. بده من براش باش. من برای دخترم قاش کنم. من براش قاش کنم بخوره. دختر خوبی دارم. دختر خوشگلی داری. آفرین. بیا. دست درد نکنه. امایدی کجا بود مامان؟ مامان میره بیارم سایه یا برمشه میرو؟ نه میرو درخت چی میرو؟ نه درخت سوز مامان. اصلا تو نه بیشتر هم مرغ هم این نیست با گازایی بیا بخواهی؟ رو بنداز رو بند. ممنون بالا بیزارا در پایت کمپاس در نیاری اینا پایین بگیر آفر شده خوشبوه؟ تو چقدر خوشگلی مامان چرا سرکلت شروع؟ خیلی بیا آیه تیک آیه نه همون میکنم با او خیلی آیه تیک هایو وای خوره وقتی نیست خوردی او بسم آقا عمه جان آرومه دمپایی به نارو بپوشتی اینو باست این هم بپوش بعد بیم شو داره باله مونه سلام عزیز سلام خوبی؟ نه خواهم برم کار دارم برم اماش خواهم داری؟ نه خواهم برم بیا سسی نه بیا باشه خدا این نار بخوری من ها کی خیلی بخوری یه ساعت تا یک دو سه خواست رو دو موی نیا ماما تو بشین ببینم سر بکنی بشین نه سر نمیخوری ماما یکم برای یکم مایت مامان رو یک دو سه چهار ها بعدا وقتی تموم شد بعدا میشی
می‌کنی سلام قربونت برم. آوردی؟ بذار ببینم میشه. مایی لباس چیه؟ بشین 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 ما کنیم باشم بشین یک دوست بشین نمیشه مامان کمی زیادی بشونیم آره برو بالا انده برو از بالا شروع کن از اینجا بیا از اینجا فوازش بالا نه لینا یکی ماکان برو بیا حالا لینا بابا نفیس نبابا سرمای کنه اونه بوا اگر دیمی بچم سرما بکن مامان نمک زیر ماهیان و ماهیان نمک زیر چاش داری مامان؟ چاش داری؟ لباس هست کردم بگو بله مامانم لباس عوض کرده آره شما دوتا دمپایی نداریم؟ نه نمیتونه کار کنه